السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العلم النور والجهل الظلام. يعني الله سبحانه وتعالى حركة دي موش مرة علم مفيد الناس بقردانه. علم بمثل يك نور است، جهالتي ناداني بمثل راهي التاريك است، تاريكي است. العلم النور، علم نور است، روشني. والجهل الظلام يعني الجاهلي بالسعودي مثل يك تاريكي است، مثل يك سایه سيقون فويدي نیست. از همون خاطر دعای رسول خدا صلی الله علیه و سلم چونین است، از جا چون کنین اللهم ارزق لنا علما نافعا، پروردگارا برای ما نصیب بگردان علم مفیده، علمی که از او فایده میاریم، و رزقا طیبه، و رزق حلال برای ما نصیب بگردان، و عملا صالحا متقبله، عملهایی که نزد پروردگار قبول میشوند و اون عملها را الله برای ما و شما نصیب بگردانه. ببینین که اول الله سبحانه بیان پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم دعا کرد که علم و بعدا رزق و بعدا عملهایی که نزد پروردگار قبول می شوند اونا رو برای مناسب کرد. انسان که علم داشته باشه هم رزق حلال پیدا کرده میتونه، هم حرکت و کوشش کرده میتونه که عملهایی که نزد پروردگار قبول میشن اونها رو انجام بده. اکثریت ما و شما الحمدلله که دعوا میکنیم که ما مسلمان هستیم، میگیم که فداک امی و ابی، پدر مادرم فدای یا رسول الله. و رسول خدا صلی الله علیه وسلم میگیم از جانمون، از پدر مادر، از زن فرزند همه بسیار دوستش میداریم. حتی رسول خدا صلی الله علیه وسلم حدیثی که لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدی و ولدی و الناس اجمعین، میگه ایمان شما کامل نمیشه تا اون زمانی که مرا بسیارتر دوست بدارین از فرزنداتان، از والدیتان، از پدر مادر، از همه تمام مردم زیادتر تا مرا دوست ندارین، ایمان شما کامل نمیشه. از هم خودم و رسول خدا صلی الله علیه وسلم از همه بیشتر بسیار دوست میداریم، لیکن متاسفانه پیرو رسول خدا صلی الله علیه وسلم نیستیم. اکثریت ما قرآن خوانده نمیتونیم. اگر که هر یک از ما و شما اگر قرآن خوانی تعلیم بگیریم، در خانه ای که سوره بقره تلاوت میشوه از اوج جن شیاطین میگریزن. با خودی دوستان عزیز سوره بقره را حرکت کنیم، در خانه بخونیم. الله سبحانه و تعالی برای هر یک کدیم شما، هر یک کدیم ما و شما بازم علم و مفید، علمی که فایده میاره بر جامعه، اونها نصیبمون بگردانه. با دعا باشین فرزندان را تربیت خوب بکنیم تا این قاری قرآن شوند و عالم با عمل شوند، خدمتگار دین و اسلام باشند. در امان الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.